یه لحظه تصور کن مغزی که بدون هیچ بدنی هنوز زنده است. نه، این یک فیلم نیست و نه تخیله. این واقعی ترین چیزیه که تا حالا شنیدی. توی یه آزمایشگاه ناشناس در قلب آمریکا دانشمندا یه چیزی کشف کردن که همه چیز رو زیر سوال برد. یه مغز انسانی بدون بدن، اما هنوز با نشونه های زندگی. پالس های الکتریکی نشونه های واضحی از فعالیت مغزی. یعنی هنوزم داره فکر میکنه، بدون قلب، بدون ریه، بدون هیچ چیزی که اونو زنده نگه داره، ولی هنوز فعاله. پشت این کشف پروژه‌ای سری بوده، کدی به اسم بایوپالس. هدفشون بررسی مرز بین مرگ و زندگی مغز. اما چیزی که پیدا کردن خیلی فراتر بود. این مغز به محرک ها واکنش نشون میداد. نه یه واکنش ساده، بلکه مثل یه ذهن بیدار. تو اون لحظه ها انگار داشت خواب میدید. یکی از محقق ها گفت قسم میخورم اون مغز برای چند ثانیه واقعا زنده بود. دستگاه EEG امواج مغزی فعال رو ثبت میکرد. آلفا تتا، نشونه های واضح از هوشیاری. یعنی چی؟ یعنی مغز هنوز هم داره اطلاعات پردازش میکنه. یعنی اون مغز حتی بدون بدن هنوز هم خودآگاهه. اگه آگاهی بتونه بدون بدن وجود داشته باشه، یعنی مرگ واقعا پایان نیست. این سوال دنیای علم رو لرزونده و شاید کل تعریف ما از زندگی رو تغییر بده. این میتونه قدم اول باشه به سمت چیزی باور نکردنی، شاید حتی جاودانگی. اما اطلاعات هنوز کامل فاش نشده. بعضیا باورش ندارن و بعضیا میگن نباید فاش بشه. ولی چیزی واضحه، ما تازه داریم به رازهای واقعی مغز نزدیک میشیم و شاید، فقط شاید، یه قدم به جاودانگی نزدیکتر شدیم. با ما همراه باشید.